اینجا رو میبینید تقریبا جنگلی از خارشتر و شیرین بیان هستش. دو تا علف هرز سمدی که تقریبا تو هر باقی که این علف هرز ها پیدا بشه تقریبا ریشه کن کردنشون غیر ممکنه. ولی من روی این قسمت همینجوری که میبینید روی این قسمت از این سم استفاده کردم، فوق العاده نتیجه داد. فقط نکته ریز کار همینجوری که میبینید کاملا خشک شده هر جا که سم تماس داشته. نکته ریز کار وقتی که باید سم پاشی کنید اینجاست، اینه. بچه اینو دیدید باید سم پاشی کنید. در ادامه ویدیو با من همراه باشید تا کامل توضیح بدم بهتون چطور باید سم پاشی کنید، کی و چطور با چه ترکیبی که بتونید مثل همینجا زنجلی از شیرین بیان و خارشتر رو بتونید از بین ببرید. این قسمت رو خوب دقت کنید. زمینی که بالا دست هستش سال آینده قراره باغ انگور داخل این زمین و این محوطه احداث بشه، یک تیکه کوچیک. ولی قسمت پایینش باغ سیب هستش، چند تا درخت هستش که نجات داشتیم برای خودمون، برای اینکه سال آینده ما مشکل علف هرز و سایر مشکلات رو نداشته باشیم اومدیم از امسال روی این قسمت از زمین که بایر هستش و تقریبا خالیه این سم رو استفاده کردیم تا تمام علف های هرزی که میبینید از بین برده و دیگه بعد احداث باغ انگور ما دیگه مشکل علف هرز رو روی این قسمت نخواهیم داشت. با سلام عرض ادب و خسته نباشید مجدد خدمت تمامی دوستان و همراهان چنل آموزش باغبانی. توی این ویدیو میخوام یه ترکیب مؤثر و تاثیرگذار برای علف‌های هرزی مثل خارشتر و شیرین بیان رو خدمت شما دوستان عزیز معرفی کنم. علاوه بر این دو تا علف هرز سمت روی تمام علف‌های هرز جواب میده. این زمین کوچیکی که اول ویدیو هم خدمت شما دوستان عزیز نشون دادم، زمین کوچیکی هستش سال آینده قراره باغ انگور در این زمین کوچیک احداث بشه. تقریبا همه رقم علف هرزی هم داخلش بود، ولی با یه بار استفاده تمام این علف‌های هرز به طور کامل از بین رفت. لطفاً ویدیو رو تا آخر تماشا کنید و اگه احساس کردید که این نوع محتوا و ویدیو براتون مفید بود لطفاً با یک لایک از ما حمایت کنید. و اگر هم دوستی آشنایی داشتید که با مشکل علف هرز روبرو هستش لطفاً این ویدیو رو براش ارسال کنید. و اگر هم نمیخواید ویدیوها و مطالب بعدی رو از دست بدید لطفاً دکمه سابسکرایب پایین صفحه رو بزنید. بدون اتلاف وقت و فوت وقت بریم سراغ ویدیو. توی این ویدیو علاوه بر این که میخوام یه ترکیب بسیار مفید و فوق‌العاده قوی برای علف‌های هرز سمیتی مثل خارشتر و شیرین بیان هستن رو معرفی کنم، میخوام به چند تا از سوالات پرتکرار که توی ویدیوی قبلی تقریبا نزدیک 300-400 نفر سوال پرسیده بودم به چند تا از این سوالات پرتکرار جواب بدم. این سوال پرتکراری که اکثر دوستان پرسیده بودم میگفتن این سم گلایفوزیت به شدت برای محیط زیست و انسان خطرناک هستش. ببینید دوستان، تمامی سموم شیمیایی که در بازار هستند برای انسان، محیط زیست و خاک به شدت زیان‌آور هستند، ولی در مواردی کشاورز یا باغدار چاره‌ای جز استفاده از این سموم شیمیایی نداره. یعنی امکانات آنچنانی مثل کشورهای اروپایی در اختیار ندارن که بیان به شکل مؤثر با این علف هرز مبارزه کنند، ولی در مواردی مجبور هستیم که از این سموم شیمیایی استفاده کنیم. ولی کاری که میتونیم بکنیم این هستش که حداقل ترکیب و زمان مناسب رو رعایت کنیم و با یک بار استفاده از شر کلیه علف‌های هرز خلاص بشیم. به نظر من این تنها کاری که داخل ایران میتونید برای سلامت خاک، سلامت خودتون و سلامت محصولتون انجام بدید در شرایط فعلی این هستش که نتیجه رو به حد اکثر برسونید تا این فرایند سمپاشی به استفاده از سم مجدد تکرار نشه. دومین مشکل یا سوال پرتکراری که اکثرا داشتن این بود که بعد از استفاده از این سم درختان میوه یا محصولشون آسیب جدی دیده. حتی برخی‌ها گفته بودن که درختاشون خشک شده. دو تا فاکتور تاثیرگذاری که در استفاده از سم گلایفوزیت باید حتما یا سایر علف‌کش‌ها حتما باید در نظر داشته باشید این هستش که دما و باد هستش. وقتی که شما میایید در اوج گرمای روز از این سم استفاده میکنید، وقتی که دمای خاک بالاتر از 30 درجه سانتیگراد هستش، به محض تماس این سم با خاک این سم تبدیل به بخار میشه و بخار هم چون تمایل داره به بخش‌های بالای اتمسفر بره با درخت یا محصول شما تماس برقرار میکنه و میتونه آسیب و خطرات
جدی و جبران ناپذیر رو به محصول و درختان شما وارد کنه. دومین فاکتور باد هستش. وقتی که باد هستش مثل الان نباید به هیچ وجه از سمپاش استفاده کنید، از گلایفوزیت و علفکش استفاده کنید، چون ممکن هستش که اثرات مه و ذرات ریزی که در موقع استفاده از این سم توسط نازل ایجاد میشه با باد حمل بشه و توسط با درخت و محصول شما تماس برقرار کنه. این دو تا فاکتور باعث میشن که شما ناخواسته به محصول و درختان خودتون آسیب جدی و جبران ناپذیر رو وارد کنید. و مشکل سوال دیگه هم که بود این بود که اکثرا پرسیده بودن که قبل از آبیاری ما از سموم علفکش استفاده کنیم یا بعد از آبیاری. ببینید 2 روز قبل از آبیاری وقتی که گیاه و علف هرز تشنه هستش بهترین زمان برای استفاده از علفکش هستش. علف هرز یا گیاه 2 روز قبل از آبیاری وقتی که تشنه هستش با ولع بیشتر این سم علفکش رو جذب میکنه و شما میتونید نتیجه حداکثری از استفاده از این سم رو داشته باشید. پس 2 روز قبل از آبیاری و 2 روز بعد اینکه از سم استفاده کردید میتونید آبیاری کنید. وقتی که گیاه تشنه هستش اقدام به سمپاشی کنید تا بهترین نتیجه رو از سمپاشی علف هرز داشته باشید. خب حالا بریم سراغ مهمترین قسمت. در ویدیوی قبلی من این سم رو مستقیما داخل سمپاش ترکیب کردم. همیشه هم این کارو میکنم، ولی خیلی از دوستان اومدن گفتن که این سم به خوبی به این روش ترکیب نمیشه. به همین خاطر این بار یه 20 لیتر جدا این سم رو ترکیب میکنم و بعد انتقال میدیم به سمپاش. اولین چیزی که ما استفاده میکنیم در ویدیوی قبل هم گفتم، ولی این بار یه تفاوت اساسی و یه ماده دیگه ترکیب میکنیم که اثر سم رو روی خارشتر و شیرین بیان به شدت افزایش میده. اولین چیزی که استفاده میکنیم توی ویدیو قبل هم گفتم یه مشت کود اوره سفید میریزید. این مثل نمک غذا هستش. وقتی که غذا خوش نمک هستش، نمکش به اندازه هستش، غذا بیشتر میچسبه، شما به طب بیشتر غذا مصرف میکنید و میخورید. این هم مثل همینه. وقتی که کود اوره سفید یا حتی میتونید از کود 20x20 هم استفاده کنید، کود داخل ترکیب باشه، گیاه با ولع بیشتر این سم رو جذب میکنه و شما میتونید با یه بار استفاده کل سم توسط گیاه جذب بشه و شما با یه بار استفاده میتونید از شر علف‌های هرز سمجی مثل خار، شتر و شیرین بیان هم خلاص بشید. پس یه مشت کود اوره به اندازه یه مشت تقریبا اینقدر کود اوره استفاده میکنیم. حتی میتونید از 20x20 هم استفاده کنید. در اندازه 50 گرم و اینا میتونید از کود 20x20 هم استفاده کنید. در ویدیو قبل هم گفتم خیلی از دوستان اینو مسخره می‌کردن. ببینید مایع ظرفشویی هر مارکی که باشه مشکلی نداره، ولی فقط سرفاکتانت داخل این مایع ظرفشویی باشه. سرفاکتانتی که داخل مایع ظرفشویی هستش باعث میشه که سم به نحو احسن روی برگ‌های گیاه‌های مثل گیاک و ساری یا همون پایمرغ که سطح برگشون واکسی هستش و آب روی اینها به خوبی چسبندگی نداره، این مایع ظرفشویی و سرفاکتانتی که داخل این مایع ظرفشویی هستش باعث میشه که سم به خوبی پودر بشه و چسبندگی زیادی داشته باشه روی علف برگ و ساقه این علف‌های هرز. به اندازه تقریبا 30 میلی لیتر 40 میلی 50 میلی لیتر از مایع ظرفشویی استفاده میکنیم. بعد اون تقریبا نکته ریز کار اینجاست در استفاده از برای علف‌های هرز مثل خار، شتر و شیرین بیان. تقریبا به اندازه 50 میلی لیتر یا 50 سی سی از سم فورتودی استفاده میکنیم. سم علفکش مخصوص گیاهان پهنبرگ هستش. علف‌های هرزی مثل خار، شتر و شیرین بیان 2 تا علف هرز پهنبرگ هستن. این سم فورتودی باعث میشه که
این علف های هرز بیشترین و حد اکثر نتیجه رو بتونید از این سمپاشی و نابودی این علف های هرز داشته باشید. در مرحله سوم ماده چهارمی که اضافه میکنیم گلایفوزیت هستش. گلایفوزیت، رنداب یا گلیفوزیت فرقی نداره، همه و میزان دوز ترکیبات رو قسمت میانی ویدیو به صورت یه اسلاید میذارم. میتونید تقریبا 7 تا 50 میلی لیتر معادل 350 میلی لیتر هم از سم گلایفوزیت استفاده میکنیم. خیلی از دوستان سم گلایفوزیت رو برای تقریبا 40-50 لیتر آب استفاده میکنن، ولی با این دوز شما میتونید یک سم گلایفوزیت که الان اولوش 2-2.5 تومن داخل بازار قیمتش هستش، یه سم گلایفوزیت رو میتونید برای 90 لیتر 80 لیتر آب مصرف کنید. نتیجه فوق العاده هم میتونید بگیرید. میتونید با این روش هزینه ها و مصارف داخل باغ و باغچه خودتون رو به شدت پایین بیارید. بعد اینکه مواد رو ترکیب کردیم با یک تیکه چوب تمیز یا با همین نازل سمپاشتون میتونید مواد رو ترکیب کنید. یه مختصر همی بزنید. تا همه موادی که استفاده کردیم به خوبی با هم ترکیب بشه. این نازل هایی که میبینید نازل چتری یا نازل خورشیدی هستن. برای استفاده و سمپاشی علف کش میتونید یه دونه از این نازل ها تهیه کنید. باعث میشه که تقریبا 5 تا خروجی داره، باعث میشه که این کالیبره 5 تا خروجی داره، باعث میشه که سم به خوبی روی علف های هرز پخش بشه به صورت مه و قسمت های کناریش داره این نازل های چتری خورشیدی باعث میشه که این سمی که پخش شده به اطراف و مجاور حرکت نکنه و مستقیما روی خاک و علف هرز شما این بتونید این محلول رو سمپاشی و اسپری کنید. بعد از اینکه ترکیب رو آماده کردیم ما یه ظرف، یه پارچه پلاستیکی یا یه دبه کوچیک مثل این سم رو به داخل هر چقدر که میتونید حمل کنید و تحمل کنید به داخل سمپاش انتقال میده. همینقدر کافی هستش، چون هوا باد هستش نمیخوام بیشتر از این استفاده کنم. میمونه برای بعد از ظهر اگه باد قطع شد همش رو استفاده میکنیم. ترکیبی هم که استفاده کردید اگه یه هفته 10 روز هم موند اشکالی نداره. حتی من همچین علف کش همچین ترکیب رو از سال گذشته که مونده بود بعد از 1 سال هم استفاده کردم. به طور کامل گیاه، درخت، علف هر چیزی که باشه به طور کامل از بین میبره. تجربه شخصی خودم رو میگم، کاری با چیزی دیگه ندارم. حتی بعد از 1 سال گذشته از ترکیبش هم میتونه به طور کامل گیاه و علف هرز و هر چیزی رو به طور کامل از بین ببره. در ویدیو قبل تقریبا نحوه استفادهش رو خدمت شما دوستان عزیز توضیح داده بودم. بریم یه بار دیگه هم نحوه استفاده از این ترکیب رو خدمت شما دوستان عزیز توضیح بدم تا بتونید اکثر نتیجه و جوابدهی رو از این ترکیب داشته. موقع سمپاشی هم سعی کنید به صورت نقطه زنی روی علف های هرز سمپاشی رو داشته باشید مثل همین کار. و جاهایی که علف هرز ندارید سعی کنید سمپاشی نکنید، فقط روی قسمت هایی که بافت گیاهی هست و بافت گیاهی دارن میتونید سم رو اسپری کنید. به همین میزان هم اسپری کردن کافیه. خب حالا چرا علف های هرزی مثل شیرین بیان و خارشتر نمیمیرن؟ این دوتا گیاه علف یا علف هرز سمت چون ریشه در عمق زمین دارن، بیشتر از 5-6 متر در عمق زمین ریشه میندازن این دو نوع علف هرز. چون ریشه در عمق زمین دارن انتقال علف کش یا همون سم علف کش تا
قسمت عمق‌ریشه کار بسیار سختی هستش. مهمترین فاکتور هم در اینجا زمان هستش. وقتی که این دوتا علف هرز به گل میشینن، در مرحله گلدهی هستن، بیشترین شیره پرورده شیره‌ای که توسط برگ‌ها ساخته میشه و به ریشه و اعماق ریشه انتقال داده میشه برای گسترش ریشه. چون شیره پرورده یکی از اصلی ترین مواد هستش در قسمت های زایشی درخت یا بوته. وقتی که علف هرز یا بوته در دوران گلدهی خودش هستش، بیشترین شیره پرورده از طریق برگ‌ها درست میشه و از طریق آبندها و ریشه به قسمت‌های عمق ریشه انتقال داده میشه. وقتی که شما در مرحله گلدهی این دو نوع علف هرز یا سایر علف‌های هرز سمت اقدام به استفاده از سموم علف‌کش کنید، به نحو احسن گیاه این سم علف‌کش رو جذب میکنه و چون در دوران گلدهی هستش و باید شیره پرورده به اعماق و عمق ریشه برسه، به نحو احسن این سم رو به اعماق و عمق ریشه انتقال میده و شما با یک بار، نهایتا با 2 بار استفاده در شرایط خیلی بحرانی، با 2 بار استفاده از این سم میتونید به طور کامل و همیشه از شر این دو علف هرز و سایر علف‌های هرز سمت خلاص. همونطوری هم که قبلا گفتم، من خودم با استفاده از سموم علف‌کش و گلایفوزیت موافق نیستم، ولی در مواردی باغدار و کشاورز مجبور هستش از سموم علف‌کش و گلایفوزیت استفاده کنه. سعی کنید بعد از یک بار استفاده در طول 3-4 سال در بقیه موارد به صورت دستی تیلر یا دستی از شر علف‌های هرزتون خلاص بشید. سعی کنید فقط برای علف‌های هرز سمجی مثل خارشتر و شیرین بیان از سموم علف‌کش استفاده کنید و در بقیه موارد سعی کنید به صورت دستی با این علف‌های هرز مبارزه کنید. همونجوری هم که در داخل ویدیو می‌بینید، الان توی این قسمت از باغ همونجوری که می‌بینید این علف‌های هرز تقریباً چند روز پیش با یه وسیله همچین مثل این، با یه همچین وسیله زده شدن. میتونید با این بیل یا یه همچین وسیله تهیه کنید و علف‌های هرز رو با این کنترل کنید. باور کنید که موثرترین راه برای کنترل علف‌های هرز باز هم این هستش. الان نزدیک 2 یا 3 ساله که داخل این تیکه از باغ من از علف‌کش استفاده نکردم. فقط یه بار اصولی استفاده کنید. سالهای دیگه برای اینکه به خاک و محیط زیست آسیب نرسونیم، میتونید به وسیله تیلر زمین باغ رو مثل این شخم بزنید و بقیه علف‌های هرزی هم که مونده مثل این، یه تیکه علف هرزه، نیازی نیست که برای این بیاد از سموم علف‌کش استفاده کنید. تموم شد. من بعد از تیلر زدن به صورت دستی با این علف‌های هرز و سایر علف‌های هرز مبارزه میکنم و سعی میکنم در طول 3 یا 4 سال یک بار از سموم علف‌کش استفاده کنم. خب دوستان عزیز، ممنونم که تا اینجای ویدیو با ما همراه بودید. اگه احساس کردید که براتون مفید بود و خوشتون اومد از این نوع محتوا و ویدیو، لطفاً با یک لایک از ما حمایت کنید و اگر هم نمیخواید ویدیوها و مطالب بعدی رو از دست بدید، لطفاً دکمه سابسکرایب پایین صفحه رو بزنید و اگر هم نظر، پیشنهاد داشتید لطفاً در بخش کامنت ها با ما به اشتراک بذارید. تا ویدیوی بعدی همتون رو به خدای بزرگ میسپاریم. با امید دیدار.